بے نام خداوند متعال، یا رب تو بخش آن قدیم کے اندر این سما، رقصی چو عاشقان سر انداز می کنم، شاہان اگر بے شاہی خود می کنند ناز، من چون حسن بے بندگیت ناز می کنم. گزار گرامی، از طرف گروہ زبان و ادبیات فارسی دانشگاه دہلی به همه شما خوش آمدید می گویم. سخنران امروز همکار بنده محترم پروفیسر علیم اشرف خان هستند. موضوع سخنرانی ایشان فوائد الفواد و تعلیمات حضرت نظام الدین اولیاء چشتی است. قبل از این که ایشان سخنرانی خودشان را آغاز بفرمایند، آگاهی کوتاه در مورد حسن سید دہلوی به شما برسانم. امیر نجم الدین حسن بن علا سیجی در سال 649 ہجری قمری در شہر بدایوں در ہند تولد یافت و در بین سالهای 737 یا 38 از دنیا رفت. امیر حسن سیجی دہلوی شاعر برجست زبان فارسی هند بود و پیروی از شیخ سعدی می کرد، چون خود گفته است حسن گلی ز گلستان سعدی آورده است کہ اہل معنی گلچین ازان گلستانند. بنابراین عبدالرحمن جامی در کتاب خود بہارستان نوشته است که خواجه حسن کا در غزل طرز خاصی است. اکثر قافیه های تنگ و ردیف های غریب اختیار نموده، لاجرم از اجتماع آن شعر و اگرچه آسان می نماید اما در گفتن دشوار است. بنابراین اشعار و را سهل ممکن گفته اند. دیوان حسن سیدی دہلوی تاہنوز 5 بار بعد تصحیح به چاپ رسیده است. از جمله لال سلامت شایوا در تاجکستان در سال 1369، دوم احمد بہشتی شیرازی و احمد رضا غلیچکانی در تہران در سال 1383، بار سوم دکتر شادر و نرگس جہان کے استاد بندے بودے و استاد محترم دربخشما بودے. ایشان ہم دیوان حسن سیدی دہلوی را بعد تصحیح به چاپ رسان دیان. بار چہارم دکتر مریم خلیل جہان تیج و دکتر محمد بارانی در دانشگاه سیستان و بلوچستان در سال 1386 دیوان حسن سیدی دہلوی را به چاپ رسان دیان. بار پنجم مسعود علی در حیدرآباد در سال 1351 ہجری قمری به چاپ رسان. علاوہ بر این رسالے حسن سیدی دہلوی بے نام مغل مانی به کوشش پروفیسر آذرمی دخت صفوی در شہر علی گڑھ در سال 1383 به چاپ رسید. امیر حسن سیدی دہلوی از مریدان شیخ نظام الدین اولیاء چشتی بوده و دوست صمیمی امیر خسرو هم بوده. او سخنان شیخ نظام الدین اولیاء چشتی را جمع آوری کرد و به شکل کتاب به نام فوائد الفواد به وجود آورد که مورد پسند مریدان شیخ نظام الدین اولیاء شد. امیدوارم که پروفیسر علیم اشرف خان در مورد کتاب فوائد الفواد اطلاعات اضافی به ما خواهند رساند. ایشان خواهش میکنم که سخنرانی خودشان را آغاز بفرمایند. خیلی ممنون جناب آقای پروفیسر راجندر کمار. حضرت نظام الدین اولیاء فقیہ، مفسر، محدث، عالم متبحر، صوفی باصفا، انسان کامل بود. علاوه از این وی نفس گیرا داشت. حالا در مورد نفس گیرا من باید یک توضیح بدهم، توضیح کوچیک، که این یک صفت صوفیه هست که وقتی کسی برای دیدن آنها می آید، آنها از قبل می دانند که ایشون چه می خواهد. اینو حضرت نظام الدین اولیاء این صفت رو داشت که اینو نفس گیرا می گویند. اطلاعات وی در مورد عرفان عملی و نظری فوق العاده بوده است و فوائد الفواد یکی از شاهد مثبتی این امر می باشد. فوائد الفواد دارای 5 جلد است که هر یک جلد مشتمل بر مجالس ذیل می باشد، یعنی جلد اول متضمن بر 34 مجلس از 3 شعبان المعظم 707 ہجری الی 29 ذی الحجہ
708 ہجری یعنی مطابق میں 28 ژانویه 1308 میلادی الی 9 ژوئن 1309 میلادی. جلد دوم متضمن بر 38 مجلس از 29 شوال المکرم 709 هجری الی 13 شوال المکرم 712 ہجری یعنی مطابق میں اول آوریل 1310 میلادی الی 11 فوریه 1313 میلادی. جلد سوم متضمن بر 17 مجلس از 27 ذیقعده 712 هجری الی 21 ذی‌الحجه 713 هجری مطابق به 26 مارس 1313 میلادی الی 8 آوریل 1314 میلادی. جلد چهارم متضمن بر 67 مجلس از 24 محرم الحرام 714 هجری الی 23 رجب المرجب 719 هجری مطابق به 10 می 1314 میلادی الی 9 سپتامبر 1319 میلادی. جلد پنجم متضمن بر 32 مجلس از 21 شعبان المعظم 719 هجری الی 20 شعبان المعظم 722 هجری یعنی مطابق به 7 اکتبر سال 1319 میلادی الی 3 سپتامبر 1322 میلادی. امیر حسن الاسیزی درباره ملفوظات حضرت نظام الدین اولیاء چنین نوشته است که این جواهر غیبی و این ظواهر لاریبی از خزانه تلقین و نهانخانه یقین خواجه راستین که لقب یافته و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین ملک الفقراء والمساکین شیخ نظام الحق والشرع والہدی والدین متع اللہ المسلمین بطول بقایہ آمین جمع کرده می آید و آنچه از آن شب ملکوت به سم می رسد چه عین لفظ مبارک او و چه معنی آن به قدر فهم مختصر خود نوشته می شود و این مجموعه را چون دلهای دردمندان از اون فایده ها می گیرند فوائد الفؤاد نام کرده شد والله المستعان و علیه التکلان. بنده فوائد الفؤاد را گاه گاهی می خوانم و در اوقات مختلف ملفوظاتی که جنبه های اخلاقی تربیتی یا عرفان عملی را برخوردار بوده است یادداشت کرده ام و برای درک و فهمیدن وضع آن مجالس حضرت نظام الدین اولیاء که بیشتر تعلیمات عرفای چشتی در آن گنجانیده شده است در این مقاله می نگارم. درباره پوشیده داشتن احوال در جلد اول چنین آمده است در خطه ناگور بزرگی بود او را حمید الدین سوالی گفتندی علیه الرحمه والغفران از او سوال کردند که بعضی از مشایخ نقل می کنند و بعد از نقل ایشان هیچ کس نام ایشان نمی گیرد و بعضی چون نقل می کنند نام و صیت ایشان به اقصای عالم می رسد این تفاوت احوال از کجاست؟ جواب داد که آن که در حالت حیات در اشتهار خود پوشیده است بعد از وفات او نام و صیت او مندرس می شود و آن که در حالت حیات خود را پوشیده داشته است بعد از وفات نام و صیت او به همه جهان می رسد. در مورد کم خوردن، کم حرف زدن، کم خوابیدن و کم صحبت داشتن درس حضرت نظام الدین اولیاء چنین بود. لختی سخن در باب تزکیه افتاد بر لفظ مبارک راند که کمال مرد در 4 چیز پیدا می شود: قلت الطعام، قلت الکلام، قلت المنام و قلت الصحبت مع الانام. استقامت در محبت کار دشوار است. خواجہ ذکر اللہ بالخیر در این باره می فرمایند که آنچه اولیاء بیرون می دهند از مستی ایشان است که ایشان اصحاب سکرند
برخلاف انبیاء که اصحاب سهوند. سنای غزنوی آن را مستی میگوید، یعنی چون سر کشف کردی پیش درنگ نباید کرد. آن را بدین عبارت گفته که آن جمال تو چیست؟ مستی تو. و آن سپند تو چیست؟ هستی تو. بعد از آن بر لفظ مبارک راند که مرد را کشف و کرامت حجاب راه است. کار استقامت محبت دارد. حالا خرید و فروش برای تاجران معنی خاصی دارد، ولی خرید و فروش عرفا تاثیر دیگری دارد. خرید و فروش عرفا از دیدگاه تعلیمات چشتیه میتوان به این طور شرح کرد: سخن در معاملت فقرا افتاد و بی و شرع ایشان فرمود که شیخ بدرالدین اسحاق علیه الرحمه و الغفران یکی را شطرنجی داد و گفت این را به بازار ببر و بفروش. بعد از آن گفت که درویشانه فروشی. از او پرسیدن که درویشانه فروختن چگونه باشد؟ گفت به خانه باز نیارند، به هر بهایی بیاید بفروشد. نزد عرفا از کسی چیزی خواستن یا ستاندن کار بد است، ولی طوری که در مجلس 34 آمده روا باشد. لختی سخن در آن افتاد که مرد باید که از کسی چیزی نخواهد، نه به زبان و نه به دل اندیشد که اگر فلان کس مرا چیزی بدهد نیکو باشد، اما اگر نخواسته و نه اندیشیده بر وی چیزی برسد آن جایز باشد. بعد از مجلس 34 جلد اول کامل می شود و حضرت امیر حسن علی سیزی نوشته است که این بود جزوی از فواید الفؤاد که در قلم آمد از استقبال اوائل شعبان سنه 700 تا اواخر ذوالحجه سنه 700 که مدت 1 سال و 5 ماه باشد و دیگر اگر خدای عزوجل خواسته باشد آنچه از انفاس نفیسه ایشان سما افتد هم بر این تحریر پیوندند انشاء الله تعالی به عونه و القاه و حسن و توفیق. حسن علی سیزی در آغاز جلد دوم نگاشته است که این صفات عالیه و نفات غالیه از الفاظ مبارک و انفاس متبرکی خواجه راستین قطب الاقطاب فی الارضین ختم المشایخ فی العالمین نظام الحق و الشرع والهدى والدین متع الله المسلمین به طول بقایه آمین جمع کرده می آید. هم بر این منوال جزو دیگر که پیش از این تحریر یافته است و جلد شده و نام آن فواید الفؤاد مقرر گشته، امید که خواننده و نویسنده را جمعیت دو جهانی حاصل آید انشاء الله تعالی. بعدن یک بیت نوشته: صحفی که جمع کرده تحفیظ پیش یاران، حسن علی سیزی یکی از امیدواران. روزی جامع ملفوظات فواید الفؤاد دلگیر و ملول خاطر بوده، پیش حضرت نظام الدین اولیاء رفته و از آنجا درس محبت حق را یاد گرفته. خواجہ ذکر الله بالخیر فرمود که یک بار دیگر آن مرد با من ملاقی شد. مرا گفت که این حکایت از من بشنو. حکایت این بود که برهمنی بود در شهری، مال بسیار داشت، مگر والی آن شهر او را مصادره کرد و جمله مال و اسباب او بستد و او را مستاصل گردانیدد. بعد از برهمن مفلس و مضطرب شده روزی در راهی می رفت. دوستی او را پیش آمد و پرسید که حال تو چیست؟ برهمن گفت نیکو و خوش. آن دوست گفت که همه چیز از تو بستند، خوشی تو از کجاست؟ گفت زنار بن با من است. بعد از تقریر این حکایت خواجہ ذکر الله بالخیر رو سوی بنده کرد و گفت که تقریر معلوم می شود. گفتم آره. بنده راز استماع این حکایت استظهار باطنی حاصل آمد. معلوم کردم که این حکایت برای تسکین دل این بیچاره فرمود، یعنی توقف مواجب و نایافت اسباب دنیا هیچ غم نباید خورد.
اگر ہمیں یہ جہان بے رود باقی نیست محبت حق باید کے برقرار باشد. این یک درس بود که از طرف حضرت نظام الدین اولیاء به حسن سیسی داده شده بود. معمولا در بین مردم معجزه و کرامت و از همین قبیل معونت و استدراج را یکی میفهمیدند، ولی حضرت نظام الدین اولیاء در یک مجلسی اینها را جدا کرده توضیح داد که حسن سیزی آن را نقل می کند. این طور است که از نسبت سحر سخن در معجزه و کرامت افتاد. فرمود که این 4 مرتبه از معجزه و کرامت، معونت و استدراج، معجزه از آن انبیاء است که ایشان را علم کامل و عمل کامل باشد و ایشان صاحب وحی اند. آنچه ایشان اظهار کنند آن معجزه باشد، اما کرامت آن است که اولیاء را باشد، ایشان را نیز علم کامل و عمل کامل باشد. فرق همین است که ایشان مغلوب باشند، آنچه از ایشان در ظهور آید آن کرامت باشد، اما معونت آن است که بعضی مجانین را باشد که ایشان را نه علمی باشد و نه عملی کامل. گاه گاه از ایشان چیزی بر خرق عادت معینه افتد، آن را معونت گویند. اما استدراج آن است که طائفه باشند که ایشان را اصلا ایمان نباشد، چون اهل سحر و غیر آن چیزی از ایشان دیده شود آن را استدراج گویند. یکی از تعلیمات عرفای هند همین بوده است که هر که را می‌بینی از خود بهتر خیال کنی و باطن بین باشی. در این ضمن واقعی در فوائد الفؤاد نیز آمده است که بعد از آن گفت که هر که را دیده شود به از خود تصور باید کرد، اگرچه این کس مطیع باشد و آن دیگری عاصی، زیرا که شاید بود که طاعت این کس آخرین طاعت ها باشد و معصیت او آخرین معصیت ها. بعد از آن حکایت فرمود که خواجه حسن بصری نور الله برقدوه می گفتی که من هر که را می دیدم به از خود تصور می کردم، مگر یک روز از آن سزای خود دیدم و آن چنان بود که روزی حبشی را دیدم بر لب آبی نشسته و قرابه پهلوی خود نهاده، هر زمان از آن قرابه چیزی تجرع می کرد و عورتی نزدیکی او نشسته بود. در خاطر من گذاشت که من باری به از اویم. هم در این بودم که کشتی در آب غرق شدن گرفت. 7 تن در آن کشتی بودند، هر 7 غرق شدن گرفتند. آن حبشی بر فور خود را در آب زد و 6 تن را بیرون کشید. رو سوی من کرد و گفت ای حسن، آن یکی را تو بیرون کش. خواجه حسن گفت که من متحیر بماندم. بعد از آن مرا گفت که در این قرابه آب است و این عورت که پهلوی من نشسته است والده من است. من برای امتحان تو اینجا نشسته بودم، رو که تو مرد ظاهر بینی. عرفای جهان همیشه علیه ریا و مکر و سالوس صحبت ها داشته اند. حضرت نظام الدین اولیاء در این ضمن ارشاد داشته است که لختی سخن در باب جماعتی افتاد که روزه دارند و طی کنند و مقصود از آن عجب باشد و ریا. بعد از آن این بیت بر لفظ درربار راند: لنگنت گر کند ترا فربه، سیر خوردن ترا ز لنگن به. حالا اینجا من برای لنگن یک بیت توضیح بدهم. لنگن به فتح اول و ثالث بر وزن بهمن به معنی گرسنگی و فاقه و روزه باشد که هندوان موافق آیین و کیش ملت خود به جای آورند. نیز برهان قاطع در مورد لنگن در پاورقی آورده است که مصحف لنگن رکوع شود لکھن. آنند راج همان بیت سنایی را که در لکھن شاهد آورده شد برای لنگن هم شاهد آورده است. این برهان قاطع جلد سوم صفحه 1908 این آمده است. پس اگر تو روزه داری و روزه طی میکنی و بعد از اون روزه اگر بعد از اون روزه تو اگر فربه میشوی، بهتر است که تو سیر بخور و روزه نگیر. غصه خوردن
تحمل در وقت جفا کار مشکلی است. حضرت نظام الدین اولیاء در فواید الفؤاد ارشاد فرموده اند که حسن سیزی آن را نقل کرده است. بعد از آن در باب تحمل و بردباری بسیار غلو فرمود و گفت که هر که جفا را تحمل کند بهتر از هر که هست فرو باید خورد و در بند مکافات نباید بود. این دو مصرع بر زبان مبارک راند. این شنیدنی است. هر که مارا یار نبود ایزد او را یار باد. ہر کے مارا یار نہ بود ایزد اورا یار باد وان کے مارا رنج داد راحتش بسیار باد. بعد از آن این بیت را هم ایشون قرائت کرد که هر که او خاری نهد در راه ما از دشمنی، هر که او خاری نهد در راه ما از دشمنی، هر گلی کز باغ عمرش بشگفت بی خار باد. آنگاه فرمود که یکی خار نهد و تو هم خار نهی، این خار خار باشد. در اثناء این کلمات فرمود که میان مردمان همچنین هست که با نغزان نغزی و با کوزان کوزی، اما میان درویشان همچنین هست که با نغزان نغزی و با کوزان هم نغزی. عرفای چشتیه ملک و زمین را به طور هدیه و یا کاغذ تملیک زمین باغها یا دهها را قبول نہ کرتے ہیں. خود حضرت نظام الدین اولیاء در همین ذکر بیان فرموده است که بعد از آن حکایت فرمود که در آنچه سلطان ناصر الدین قرار الله برهانه طرف ملتان رفت در میان اجودن گذشت. سلطان غیاث الدین طاب الله سراب در آن وقت اولوق خان بود. به زیارت شیخ الاسلام فرید الدین احمد قدس الله سره العزیز چیزی نقدانه و 4 مثال از آن 4 ده پیش شیخ نهاد. شیخ فرمود که این چیست؟ اولوق خان گفت این نقدانه و این 4 مثال ده خدمت شیخ آوردم. نقدانه به جهت درویشان و مثالها به نام شیخ. شیخ الاسلام تبسم فرمود و گفت که این نقدانه مرا ده، با درویشان یکجا خرچ خواهم کرد، اما این مثالها بردار، پیشتر بر که طالبان این بسیارند بدیشان بدهی. اکثر عرفای هند بالخصوص عرفای چشتی پول و مال و دولت را اساس بدیہا قرار داده اند. ہمیں یہ صوفیہ تقریباً انکار رو کرده اند. در این ضمن حسن علی سیزی در فواید الفؤاد نقل کرده است که سخن در انفاق افتاد. فرمود که هرگاه که کثیرہ دنیا اقبال نماید انفاق باید کرد که کم نیاید و هرگاه که روی از این کس بگرداند هم به باید داد که چون روی به رفتن نهاد باری مردم را به دست خود بدهد بهتر. بعد از آن فرمود که شیخ نجیب الدین متوکل رحمت الله علیه این معنی را بدین عبارت گفتی که چون می آید بده که کم نیاید و چون می رود نگاه مدار که نپاید. معمولا شیار مردم همین است که وقتی کثیر نصیحت می کنند روبروی مردم می گویند و مردی که برایش این نصیحت گفته اند وی ذلیل و رسوا می شود. ولی حضرت نظام الدین اولیاء برای نصیحت فرموده اند لختی سخن در آن افتاد که اگر کسی مر کسی را نصیحت کند باید که در ملا نکند که آن فضیحت باشد، ملامتی و نصیحتی که خواهد کرد در خلا کنند بر ملا نکنند. این سخن خیلی عجیب و غریب است ولی حقیقت همین است که اگر شما کسی رو نصیحت میکنیم و روبروی مردم این کار رو میکنید دیگه برایش نصیحت نیست، این فضیحت میشود. سخن درباره حسن معاملہ بسیار گفته شده است ولی حسن معاملہ پیش عرفای چشتی اهمیت خاصی داشته است که مثالش در فواید الفؤاد طوری نقل شد. لختی حکایت امام اعظم ابو حنیفه کوفی افتاد رحمت الله علیه که او در ماه مبارک رمضان 61 قرآن مجید ختم کردی، 1 در تراویح و 30 در روز و 30 در شب. بعد از آن فرمود که او 40 سال نماز بامداد با وضوی نماز خفتن گزارد. آنگاه بر لفظ مبارک راند که چندین علما و دانشمندان بوده اند، هیچ کس داند کجا شدند و که بودند.
این صحت که باقی میماند سبب حسن معامله است و این حیات معنوی است، این را آسان نمیتوان یافت. شبلی و جنید تا کی بوده اند، مردم همچنین دانند که دی و پریروز بوده اند. این همه سبب حسن معامله است. والله اعلم بالصواب. درباره مکارم اخلاق عرفا سخنهای شنید اخلاق عرفا سخنهای شنیده می شود که مایه تعجب است. میدونیم ما که ادبیات فارسی پر از کتاب اخلاق و مکارم اخلاق هست، من لازم نیست که اون کتابها رو اینجا تذکر بدم، ولی حضرت نظام الدین اولیاء در این مورد واقعی را در مجلس سخن فرموده بودند که امیر حضرت سجزی آن را در فواید الفؤاد نقل کرده است. لختی سخن در مکارم اخلاق درویشان افتاد. فرمود که شیخ ابو سعید ابوالخیر رحمت الله علیه و بو علی سینا با هم دیگر ملاقات کردند. چون از یک دیگر جدا شدند، بو علی صوفی را که ملازم خدمت شیخ بود بر راه کرد که چون من از خدمت شیخ باز گردم، هرچه شیخ در باب من گوید بر من بنویسی. چون بو علی باز گشت، شیخ ابو سعید رحمت الله علیه هیچ ذکر او بر زبان نراند، نه به نیکی و نه به بدی. چون آن صوفی هیچ ذکر او نشنید، یک روز از خدمت شیخ سوال کرد که بو علی سینا چگونه مردی است. شیخ فرمود که مردی حکیم است و طبیب و بسیار علم دارد، اما مکارم اخلاق ندارد. صوفی صورت این حال بر بو علی سینا نوشت. بو علی از آنجا به خدمت شیخ چیزی در قلم آورد و این معنی هم نوشت که من چندین کتاب در مکارم اخلاق نوشته‌ام. شیخ چرا باید که بگوید فلان مکارم اخلاق ندارد؟ شیخ تبسم فرمود و گفت که من نگفتم که بو علی مکارم اخلاق نداند، بل گفتم که ندارد. بهترین عبادت پیش عرفای ما نان دادن به گرسنگان است. حضرت نظام الدین اولیاء در این ضمن واقعی را در مجلس سخن گفته بودند. حالا میدونیم که در همه مزارات اولیاء چشتیه که اجمیر تشریف ببرید یا خود ملتان یا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی یا حضرت نظام الدین اولیاء یا نصیر الدین محمود چراغ دہلی، اونجا ہمیں شما تشریف ببرید میبینی که اونجا همیشه یک دیگ هست که مثلا اونجا مردم می آیند و همین طور مثلا مجانی یعنی غذا به اونا داده میشد. این یہ رواج هست که زمان قدیم لنگر، ما اینو میگیم لنگر، یعنی برای هر کس. بهترین عبادت پیش عرفای ما نان دادن به گرسنگان است. حضرت نظام الدین اولیاء در این ضمن واقعی را در مجلس سخن گفته بودند. بعد از آن حکایت مهتر ابراهیم فرمود صلوات الله علیه و سلامه که او طعام نخوردی مگر مازیف تا روزی مشرکی مهمان او شد. مهتر ابراهیم چون دید که او بیگانه است، او را طعام نداد. فرمان رسید که ای ابراهیم، ما او را جان می توانیم داد تو نان نمی توانی داد. حالا این وجه هست که مثلا در همه مزارات اولیاء چشتیه، صوفیاء چشتیه، لنگر اونجا جاری و ساری هست تابعان. بعد از مجلس 67 جلد 4 تکمیل می گردد و حسن علی سجزی نوشته است که تمام شد دیباچه 4 از کتاب فواید الفؤاد بیان الله حسن توفیقه. ختم شد این ختم شد این صحف صدق و صفا که از او جان حسن راست طرب در 3 شنبه دوم از ماه شوال 719 تاریخ عرب. از آنگاه باز که این کلمات را بدایت کرده شد تا امروز که به نهایت رسیده است راست 12 سال می شود. یعنی از جلد 1 تا جلد 4 تقریبا 12 سال وقت گرفت تا این تکمیل شود تا جلد 4. و این نقد 12 ساله که بوته بوته را زر 12 ماه است در نظر صرافان وقت داشته آمد. امید که سکه دلها را به مهر ایمان عیاری کامل و رواجی تمام حاصل آید انشاءاللہ تعالی واللہ اعلم بالصواب. حالا اینجا باید یک ذکر هم کنم در مورد
تحفه یا هدیه. مولانا روم گفته است که ما برای وصل کرده نابدیم، نه برای فصل کرده نابدیم. نیز همین ذکر در مجلس حضرت نظام الدین اولیاء هم شنیده می شود. لختی سخن در آن افتاد که خلقی پیش بزرگان اسلامی و خدمتی که می آرند چه بهتر. در این معنی حکایت فرمود که یکی به خدمت شیخ الاسلام فرید الدین قدس الله سره العزیز کاردی خدمتی آورد. شیخ آن کارد بدو باز داد و گفت بر من کارد میارید، سوزن آرید که کارد آلت قطع است و سوزن آلت پیوند. در باب عفو در گذر عرفای ما سخنها داشتهاند و اکثر از ایشان در این حکایتها دارند. حضرت نظام الدین اولیاء در فوائد الفؤاد چنین فرمودهاند: سخن در اخلاق درویشان افتاد و معامله ایشان با اهل خصومت. فرمود که بادشاهی بود که او را تارانی می گفتندی، مگر او را به غوغایی بکشتند و این تارانی را با شیخ سیف الدین ماخرزی رحمت الله علیه محبتی عظیم بود. بعد از آن که او کشته شد دیگری را بادشاه کردند. این بادشاه که به جای بادشاه پیشینه نشسته بود، منجمی سائی با او مقرب شد و آن سائی با شیخ سیف الدین خصومت داشت. چون سائی را محل سخنی شد با بادشاه گفت اگر می خواهی که ملک بر تو مقرر باشد شیخ سیف الدین را از میان برگیر که همه تبدیل و تحویل ملک ها از او می شود. بعد از استماع این کلمات بادشاه همان سائی را گفت که هم تو برو و هر گونه که دانی شیخ را بیار. سائی را گفت. سائی برفت و شیخ سیف الدین را پیش برد، مگر بی ادبانه برد و دستار در گردن کرده پا به استخفاف دیگر. الغرض چون شیخ سیف الدین رحمت الله علیه در آمد، همین که نظر پادشاه بر او افتاد تا او را چه نمودند، در حال از تخت فرود آمد و با معذرت بسیار دست و پای شیخ بوسیدن گرفت. اسب و خدمتی دیگر بسیار پیش آورد و عذرها خواست و گفت من همچنان آوردن نگفته بودم. فی جمله شیخ از پیش بادشاه بازگشت و به خانه آمد. دوم روز آن بادشاه آن سائی را دست و پا بسته به خدمت شیخ فرستاد و گفت من حکم کرده ام که این سائی کشتنی است، اکنون او را بر تو فرستاده ام، هر نوع که تو را خوش آید بکش. شیخ چون سائی را بدید در حال دست و پای او باز کرد و جامعی که خود پوشیده بود او را پوشانید و گفت امروز برابر من در تذکیر بیا. آن روز دوشنبه به وعده تذکیر شیخ در مسجد در آمد و این سائی را برابر خود آورد. آنگاه بالای منبر رفت و این بیت گفت. بیت این بود: آنان که به جای من بدیها کردند گر دست دهد به جز نکویی نکنم. جلد پنجم بعد از مجلس 32 تمام می شود و حسن سیزی درباره تکمیل فوائد الفؤاد نوشته است. این بود مشک مشام روحانیان که در مدت 3 سال جمع کرده آمد بعد از ترتیب فواید پیشینه که آن در مدت 12 سال تمام شده است. این هر دو نسخه مجموعاً 15 سال است. اگر بعد از این چند گوهر جان را در صدف سینه قراری باشد، درهایی که از دریای رحمت به دست آیند در سلک کل کشیده شوند و بنده از آن جواهر مایه‌دار شود انشاءالله تعالی. چون به 700 فزود 22 سال 20 روز از ماه شعبان از اشارات خواجه جمع آمد. این بشارت ده فتوح جهان شیخ ما چون محمد آمد نام، حسن اندر ثنایی او حسان. تمام شد. الحمدللہ رب العالمین و صلی اللہ علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. این بود تا جلد پنجم که آخرین جلد این فوائد الفؤاد است. پس در این روزگار کامپیوتری و ماده گرا تعلیمات عرفای چشتیه برای مردم خیلی مورد استفاده و هنوز مورد پسند و استقبال قرار می گیرد. این واقعی است که بیزاری از دنیا، آزادی غلامان و کنیزان، ترک دنیا، گوشه نشینی، خلق پروری، تقوی، پارسایی، پرہیزگاری،
اخلاص، نیکویی، وسعت قلب، خدمت خلق، مکارم اخلاق، پاکیزگی ظاہر و باطن، عفت نفس، عفو درگزر، محبت و مودت، حلم و تواضع، انکساری و راست بازی، مطابق عرفا بالعموم و عرفای چشته بالخصوص در گنجینه اخلاق ماندنی هست. ضمناً تعالیم و تربیت های عرفای چشتیه اگر بنا به فرمودات حضرت نظام الدین اولیاء برای عموم مردم توضیح شود خیلی مورد پسند واقع می گردد. خیلی تشکر از این که شما حوصله فرمودید و سخن بنده را گوش کردید. ممنونا، لطف فرمودید. سخن من همینجا پایان می رسد. تشکر از شما جناب علی که شما خیلی مفصلا فواید الفواد را به تحلیل پرداختی و برای ما این سخنرانی شما دانش افزا بود. باید که اینجا تذکر بدهم که حسن سید دہلوی به عنوان بنیان گذار ادبیات ملفوظی در هند شمرده می شود. اما بعد از او یہ سلسلے نوشتنے یا جمع آوری کردنے ملفوظات سلسلے شروع شدے بود در ہند. بعد از او علی بن محمود جاندار ہم ملفوظات شیخ نظام الدین اولیاء را بے نام در نظام الدین و بعد از او حمید کلندر ملفوظات خواجہ نصیر الدین چراغ دہلی را بے نام خیر المجالس جمع آوری کردنے و ہم چنے ملفوظات بند نواز گیسو دراز را فرزندش موسوم بے سید محمد اکبر حسینی بے نام جوام القلم بے وجود آود و محمد علی سامانی ہم ملفوظات گیسو درازرہ بے نام سیر محمدی نگاشتند و ہم چنین ملفوظات حضرت برہان الدین غریب نواز را اماد کاشانی بے نام نفائس الانفاس. یعنی خلاصہ ان کے بعد الفواد یعنی یہ سلسلے نویشتنے یا جمع آوری کردنے ادبیات ملفوظ در ہند شروع شده بود. آج سخنرانی شما ما خیلی یعنی فیضیاب شدیم جناب علی. الان من از همکار خودم دکتر ضیاء الرحمن خواهش میکنم که رسما تشکر بنوان. پروفیسر راجندر کمار رئیس بخش فارسی دانشگاه دهلی و سپاسگزاری ویژه به آقای پروفسور علی مشرف خان که سخنرانیشون بر عنوان فواید الفواد و تعلیمات حضرت نظام الدین اولیاء را ارائه دادن. خیلی ممنونم استاد گرامی. و همینطور از اساتید گرامی که از ایران به برنامه ما پیوستند، به خصوص آقای دکتر کاظم کهدویی و سرکار خانم دکتر فرزانه اعظم لطفی و سرکار خانم دکتر نرگس جابری نسب. خیلی سپاسگزار هستیم